چطوری؟ امروز با بازی کلش آف کلنز. خب بچه توی این بازی ما قراره که چند تا اتک بزنیم و آموزش بدیم که چطور با این نیروهای جدید کار رو انجام بدیم. درسته چند روز بیشتر تا پایان چالش نمونده، ولی خیلیاتون هنوز بلد نیستی که چطور با چالش فشوش انداز و بشکه مار چالش بزنید. و چالشش دیگه ما داریم خودمون رو کم کم مکس میکنیم. هنوز کینگ ما چون مونده همطور که دارید میبینید، ولی ما به کینگ نیاز داریم. پس لغو براش میزنیم بچه این وسط که کینگ بیاد. ببینیش هم 18. حالا مکس تان حال 8 بچه نبود. سلاح ها و سلاح اسکیلتی بچه نبود که اومدیم تان حال 9 و 16 ساعت دیگه چالش ها شروع میشن. خب بچه بریم آموزش زدن اتک رو بهتون یاد بدیم. خدا بچه قبلش باید برام یه فش اندازی هست مثلا همون بچه باید برام تانویک بزنم. راستی چه همین به خاطر ولنتاین توی سایت سوپرسل که هر ماه براتون 100 جیم رایگان میداد، اگه بکشید من یه کدی هست، من تو ویدیو بعدی خوب بچه در موردش باهاتون صحبت خواهم کرد. خب بچه بدون هیچ منطقی بریم سراغ آموزش اتک. لیتس گو. خب بچه توضیحات در مورد این چالش اینه که شما باید چی بگم تانحاله 9 8 و 10 رو مورد حمله قرار بدید و اینجا باید حواستون باشه که کینگ و کوینتون اولای کار باشه از دست نرن. ابیلیتی خیلی ساده ای هستن. اگه همین شبیه ساده شیشه آینه یک کوین رو داشته باشه خیلی کارتون راحت تر میشه. خب مثلا این تانحال 10 و بذاری بررسی بکنم. اوکی بچه نگاه کنید. خب ببینید اگه کوین از این نقطه بره و روی این برج ویزارده بره، میره تقریبا این مسیر رو تا این آخر نابود بکنه و خیلی کار ساده ایه. و بعد بقیه رو هم از همین سمت ها پیاده میکنیم. بریم که با هم ببینیم. کوین رو میندازیم، ابیلیتی کوین رو میزنیم همونطور که خودمون میخواستیم هم رفت. چند تا روی همین خونپاره اندازه میندازیم تا خونپاره اندازه به کل نابود بشن. اینجا برای کوین موازمت ایجاد میکنه. بعد دیگه بچه با بقیه هیچ کاری نداشته باشید. این موقعی که به جای رسید که دیگه کلونی داشت تموم شد، دیگه بقیه رو اینطوری پشت سرش بندازید. فقط تجربه داشته باشید که جاهایی که اینجوری اکسیر هست حتما چند تا فشفش انداز بندازید. اینجا منم اینجا فعال بکنم تا بربرا رو اینجا میندازم که تسلا خیلی نکنیم این بربرا گیر میده. و یا خدا فشفش اندازم اصلا توجه داشته باشید که توی کلنگ کستلش خب هیچ چیزی نداشته باشه، اگرنه یه بلای بد سرتون میاد. فشفش اندازتون بچه باید نجات بدم مپتون رو. کلنگ کستل الان بچه یه چی بهش میگن داشت. خب الان بچه خیلی وضعیت خرابه، یعنی الان اینجا کینگمون خب رو بد جایه. بعد دیگه حالا اگه بتونه بقیه مپ رو جمع بکنن خیلی بهتر میشه. کینگمون از دست دادیم، دوست داره شد از این ریس گرفتیم. حالا دوست داره میتونیم توی چالش بعدی یه بهتر اینقدر مقدار آره. خب بچه رو من این عدد نصفی میذارم با آموزش بعدی و که یه ویدیو بعد میگم. خب خداحافظ.